Nihan. آرشیو برنامه‌های ما روی وبسایت mihantv.com. با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینان، سعید بهوانی هستم در این روز زیبای دوشنبه 17 خرداد ماه هست و به حال هفتم ماه جون، و مثل هر دوشنبه بذاری یه ذره صدامونو درست بکنیم و مثل هر دوشنبه در این ساعت این سعادت رو دارم که برم خدمت جناب آقای ناصرخان شاهینپر نازنین و آشنا بشم با مطالب و مسائلی که آقای شاهینپر مطرح میکنه و ما هم ازش بهره میبریم. موضوع صحبت با آقای شاهینپر علل عقب ماندگی است و آقای شاهینپر از زوایای مختلف به این علل میپردازن. اجازه بده از طرف خودم شما خوبان و علاقمندان عرض ادب و احترام کنم، سلام کنم با آقای شاهینپر و خوش آمد بگم حضورش را. آقا خوشحالیم که یه بار دیگه در خدمت شما هستیم. منم همینطور، منم خوشحالم که در خدمت شما هستم. بیشتر از این خوشحالم که میبینم که این برنامه های شما رو هموطنان عزیز من، دوستانمون میبینند، میشنوند و توجه دارند و تماس میگیرند اینا و سوالاتی میکنند، انتقاداتی میکنند که همه اینا داله بر این است که دارن از خودشون یه دقتی نشون میدند، گوش میدن، نمیدونم علاقه نشون میدن و اینا همه خیلی علائم خوبیه. من خیلی برای تو خصوص که من به طور کلی معتقد هستم که متکلم وحده بودن کار درستی نیست، کار کاملی نیست. زمانی کامل میشه که طرفین با هم دیگه صحبت میکنند و سوال مطرح کنند، مخالفت کنند، موافقت کنند، حرفشون رو بزنن. یکی از رفقای ما، یکی از هموطنان من به نام، حالا من به اسم کوچک میگم، کیومرث، راجع به مطلبی که شما مطرح کردید که ابن خلدون چه گفته، حکومت‌ها چجوری به وجود اومدند و قبائل غلبه کردند و این حرفا، یه یادداشتی برای من فرستاده که بله این حرفا مربوط است به قرون میانه و حالا دیگه سالهاست یا قرنهاست که دیگه این نوع حکومت کردن یا به وجود آمدن این نوع حکومت ها صدق نمی کنه. حرفش درسته. این ضمن این که هیته نمونه های زنده امروزیش مثلا جریانی که ترامپ در آمریکا به وجود آورد، یا اصلا این موج جدیدی که میبینید در جاهای مختلف دنیا، برزیل، انگلستان، این ور اون ور به وجود اومد، این همونیست که او تعریف میکنه؟ یعنی مثلا یه آدمی مثل ترامپ که در بیرون از این خودشون میگن کلاب، از این باشگاه، از این آدمی نبوده که تو دولت بوده باشه، کار دولتی کرد، از بیرون بالاخره اومده، جزوه اونیست که اون تعریف میکنه. میشه نمونه هاش رو دید؟ اما میشنوم فرمایش شما. نقطه نظر ابن خلدون به معنای واقعی کلمه قبیله بوده، قبیله با محدودهای خودش و تعاریف خودش. ما دیگه حالا تعاریفی که اون از قبیله داشته روی گروه و دسته و نمیدونم جناح‌های سیاسی اجتماعی امروزی صدق نمی‌کنه. این حرف درسته، حرف ایشون. در مورد ایران، عقب ماندگی، یکی از دلایل عقب ماندگی که میتونیم بگیم این است که تا دوره قاجار همه قبایل بودن که میمادن حکومت میکردن و این قبایل بودن که میجنگیدن با قبیله فاتح و قبیله فاتح رو منکوب میکردن و خودشون میامدند، اول هم با رشادت طبق تعاریف خود ابن خلدون،
با حشمت، با شمشیر، با قدرت می آمدن ولی به مکنت می رسیدن و فاسد می شدن. مثلا مگر نه اینکه صفویان مجموعه چند تا قبیله بودند، اسمشون هم هست، مگر نه اینکه قاجارها یه قبیله بودند، این قبیله به یه قبیله دیگری فاتح شده. خب اینا همه حاکی از این است که تاریخ ایران سیر تحولی خودش رو متوازن نکرده با سیر تحولی جهان غرب یا جاهای دیگر دنیا، وگرنه قاجارها هم قبیله بودند و با مرام قبیله‌ای، با روش‌های قبیله‌ای آمدند و یک قبیله دیگر لور فائق شدند و حکومت رو گرفتند. و باز طبق تعریف او ما می‌بینیم که آقا محمد خان قاجار آدم سلحشوریه، جنگ البته با معیارهای زمان خودش که امروز اون معیارها معیارهای درستی نیست، کاری نداریم باشه. یه حکومت مقتدر تشکیل میده ولی جانشینانش همون عیش و نوشی که باز ابن خلدون ازش نام میبره. و این که تو اون فساد داخلی خودشون حل میشن و حل میشن و حل میشن تا میرسه به آخر کار و به این شکل میشه. و از این به بعده که ما دیگه حالا با تعریف قبیله مواجه نیستیم در ایران، ولی تا این اواخر بودیم. و حرف ایشون درسته که این تعریف قرون میانی جهانه. این حرف بگیم که تعمیم ندیم، یعنی اگر که در آمریکا اتفاق نمیفته بر اساس الگوهای پیشبینی شده ابن خلدون نیست، روح دسته است، دستبندی سیاسی و اصلا تعریف قبیله شامل حالش نمیشه. بگذاریم، ولی که خود قبیله تعریفی داره برای خودش. این یکی دیگه. دوست دیگری از ایران به نظرم که آدم مؤمنیه، مسلمان، قرآن خونه، اطلاعات اسلامیش زیاده، به نام میلاد، یکی دو بار به من ایمیل کرده و خیلی مصرانه از من خواسته که به من بگو که چرا کجای قرآن داستان چاه بابل هست با هاروت و ماروت. من وقتی حرف میزنم، به خصوص موقعی که یه مدارم خودم اسیر احساسات خودم میشم، چندان توجه نمی کنم به اینی که از زبانم چیزی خارج بشه که دقیقا تطبیق داشته باشه با مسائل اصلی و این حرفا. خب آره، من گفتم این نوع داستان ها در قرآن هست. اگر اینجور نگفتم غلط گفتم. یعنی ما در قرآن داستان های بسیار بسیار زیادی داریم که این داستان ها در افواه عمومی قبل از تدوین قرآن در زبان مردم ساری و جاری بوده. مردم این داستان ها رو می گفتند. حالا اگر که قرآن نوشته نمی شد، تدوین نمی شد، این داستان ها در دنیا وجود می داشت و ادامه حیات می داد. مثل داستان اصحاب کهف، مثل اون افسانه بسیار پرطول و عرض قوم عاد و باغ ارم، اینا جزء اسطوره های قوم اقوام بوده. همینطور که ما در مقابل تهاجم های بسیار زیاد، یعنی هر ملتی کمبودهای خودش رو میگرفت و از دل کمبودهای خودش یا آرزوهای خودش قهرمانهای میساخت، مثل هرکول، مثل رستم، مثل زیگفرید. رستم که یه شخصیت واقعی نبوده، که یه شخصیت داستانیه، یه شخصیت حماسیه، نماد قدرته.
جا ملل دیگه، عوام دیگه هم اون چیزی که نداشتند، مثل درخت، باغ، نهر آب، اون که از دل اونها اون چیزی که نداشتن برای خودشون داستانهای حماسی می ساختن، مثل شهر ارم. شما وصف شهر ارم رو بشنوید، خب صد فرسخ در صد فرسخ باغهایی هست که درختانش آنچنانیه، نهرهای آبش آنچنانیه، چه و چه و چه، و در ایش قومی زندگی میکنند. و بعد خلاصه عود عاد یا عود قوم عاد و اون پیغمبر معروف میاد و خشم خداوند اونجا رو نابود میکنه. اینا هست، اینا هم در قرآن هست. این که یه آدمی میره تو دهن ماهی، مدتی میمونه، بعد از دهن ماهی زنده بیرون میاد، ماهی میادن به ساحل قیش میکنه و اون یه پیغمبره، اینا هست و در قرآن هم هست. اگر من به طور عام یه مطلبی گفتم، معنیش این نیستش که همه حرف من غلطه. نیت من سری جاشه، استدلال من سری جاشه. به طور کلی یه رندی یک مطلبی گفته بود، نوشته بود یه جایی، من خوندم یادم نیست کجا، میگو از موقعی که علم در جهان متداول شد و رابطه علمی برقرار شد بین پدیده‌های جهان، از اون موقع به بعد دیگه هیچ عصایی مار نشد، هیچ دریایی خشک نشد، جاده نشد، هیچ ماهی از وسط نصف نشد. ایناست. یعنی این داستان‌ها، این حکایات همه برای پند و اندرز دادن به مردمی بوده که ذهنیتشون نیاز داشته به این که یه چیز خارق العاده رو پشتیبانی یک فکر، یک حرف قرار بدن که به سبب اون امر خارق العاده این آدم این مطلب رو بپذیره. امروز برای اینکه من بگم 2 به اضافه 3 میشه 5، لزومی نداره که یه معجزه پشتش بگذارم. دیگه حالا مشخصه این. اما در جهان قدیم، در تمدن‌های قدیمی این رایج بوده و بوده، و قرآن هم یه کتاب قدیمی است که از خاطرات یا میراث انسان‌های قدیمتر از خودش استفاده کرده و مطالبی گفته. خیلی مطالب خوب هم در این کتاب هست، پندها، اندرسها، راهنمایی های خیلی خوب هم در این کتاب برای عصر خودش هست که این نوع معجزات رو، این نوع قدرت الهی رو، این نوع قدرت سماوات رو، قدرت متافیزیک رو پشتوانه قرار داده که به سبب اون مردم این حرف رو باور کنه. حالا اگه من به صورت عام گفته بودم اشتباه کردم، شاید مثلا اختصاصم گفتم تو قرآنم هست، ولی صدها قصه شبیه این در قرآن هست، این که حرف من رو باطل نمی کنه. و این دفاعی که تو داری از قرآن می کنی، این دفاع دفاع نابجاییه، دفاع درستی نیست. چرا؟ برای اینکه استدلال‌های امروزین بشر با این استدلال‌ها دیگه متفاوت شده. و اینی که تو از این حرفات دفاع می‌کنی سبب میشه که جامعه امروزی بشر بگه اسلام با علم تباینی نداره، سازگاری نداره. ادامه این باورهاست که امروز در قرن 21 از یک طرف تو همین جامعه سانترفیوز نصب میکنند و میخوان نام اتم بسازن، این نوع کارهای های تکنولوژیک رو انجام بدن. از یک طرف هم یه آخوندی میره رو منبر و میگه که آقا نمیدونم امام فلان
داشت موعظه میکرد، یه شیری آمد تو مسجد، از پله های منبر بالا رفت و در گوش آقا یه چیزی گفت. مردم ترسیدند، وحشت کردند، ولی اون شیره سرش انداخت پایین و آقا هم در گوش اون شیره یه چیزی گفت. و در حال که مردم از وحشت داشتن میترکیدند، شیره راش انداخت پایین و رفت. بعد پرسیدن آقا چی بود این داستان، چی بود؟ آقا هم فرمودن که این هیچی، این شیر یکی از تابعین ماست، آمده بود اینجا که از من خواهش کنه که زنش در حال زاییدنه، من دعا کنم که زنش راحت بزاد. منم بهش گفتم خداوند به تو یه گل پسر داد، برو خیالت راحت باشه. این حرفا امروز در جامعه بشری امروزی تکرارش آیا عقب ماندگی نیست؟ و آیا کسانی نیستند که میخوان جامعه رو در این حد عقب مانده نگه دارند؟ یه کسانی وجود دارند که میخوان جامعه رو در این حد عقب مانده نگه دارند که بتونن حرفاشون رو به اینا بقبولانند و کار خودشون رو بکنند. تأسف من موقعی نیست که این آقا این حرف رو میزنه، موقعی است که میبینم تو تصویر تو فیلم که چند تا جوان هم اون زیر نشستن دارن یادداشت میکنن. اگه چند تا جوان اون زیر نشسته بودن کرکر میخندیدن، خب مطلبی نبود، میگفتیم یه جوکی گفته شده و یه شوخی شده و رفته. ولی فاجعه در اینجاست، اینی که ما بیاییم تکیه کنیم روی غیر ممکنات که بعضی از ممکنات رو عمل بکنیم، این کار غیر علمیه دیگه. امروز هم دنیا دنیای علمه، علمه که داره دنیا رو راه میبره. ایمان تو تا یه حدی مفید فایده بوده، ایمان تو میتونسته به تو کمک کنه که تو آدم درست کاری باشی، به مال مردم دسترازی نکنی، کسی رو نکشی، به ناموس کسی تجاوز نکنی، به همسایت کمک بکنی، این قبیل امور اخلاقی. تا اینجا این کار درست بوده. حالا یه روزی 1600-1700 سال پیش، برای اینکه اینو تو مخ تو فرو کنن، اومدن یه قصه های هم گفتند، مثل رابطه موسی با فرعون، نمیدونم این بساطا، داستان یوسف، داستان قوم و عاد، نمیدونم اینا رو گفتند که پند بگیری و این نصایح رو بپذیری. آیا امروز هم این وسائل کاربرد داره؟ تو میتونی با وسیله‌ای که 2000 سال پیش مثلا خانه ساخته میشد، با همون وسیله امروز خانه بسازی؟ یا با همون وسیله امروز لباس بدوزی؟ با همون وسیله مسافرت کنی؟ دنیا عوض شده برادر، برای ابزار و ادوات 2000 سال 3000 سال پیش رو کنار باید بگذاریم دیگه. کل حرف ما اینه. حالا این تو اون کتاب بوده یا نبوده، ده ها مورد مشابهش بوده، خیلی خوب این نبوده، من گفتم بله، من به صورت عام گفتم، حالا نمیدونم چجوری گفتم که این معنی استنباط شده. بگذاریم، این دوتا مطلب بود که میخواستم که بهش اشاره بشه.
بریم سر حرف اصلی خودمون که علل عقب ماندگی ایران. عقب رفتن و عقب ماندن و جلو رفتن به وسیله چه کسانی انجام میشه؟ مگر نه اینکه به وسیله مردم انجام میشه؟ این مردمند که تکلیف در زمان حیات خودشون یک کارهایی میکنند که این کارها یه مقدار بهتر، کاملتر، دقیقتر، برجسته‌تر از کار پدرانشون. در جهان به این ترتیب، به این شکل متحول میشه. اگر جامعه بیاد یک نقطه از تاریخ رو بگیره، اون رو مبدأ قرار بده و بگه که هر اتفاقی که اونجا افتاده، هر حرفی که اون موقع زده شده، هر تصمیمی که اون موقع گرفته شده، من عین اونو باید عمل بکنم و تخطی نکنم. خب این خودش یه نوع گمراهی بزرگه. من به یه آدم هایی که در 2000 سال پیش، 1500 سال پیش، 3000 سال پیش آمدند و عمرشون و وقتشون رو صرف راهنمایی مردم کردند احترام میگذارم. باید احترام گذاشت، شکی نیست. ولی اینکه چند هزار سال حرفها، اعمال او سنت بشه و بر اساس این سنت ها بخواد جامعه اداره بشه، اینو یه عقب ماندگیه. این عقب ماندگی از کجا میاد؟ چرا یک جامعه تا این حد خودشو پیوند میده به حوادث، اتفاقات و تصمیمات و گفتارهای 2000 سال پیش، 1600 سال پیش و نمیخواد تخطی کنه؟ یه نوع تنبلی فکریه. این تنبلی فکری رو یه عده، یه گروهی هستند که این رو القا میکنن به جامعه. حالا شما اسمشو بذارید کشیش، آخوند، نمیدونم راهب، هر کسی، هر تو هر دینی، هر کسی، هر جوری. ما دیدیم، ما در تاریخ تطور تمدن جوامع بشری این رو دیدیم که دین در مقابل پیشرفت‌های علمی مخالفت کرد، مخالفت داشت با نظریات علمی دانشمندان عصر خودش، کشت، سوزوند، محاکمه کرد. دیدیم اینا رو تو تاریخ داریم دیگه. دیدیم چرا؟ برای اینکه اینا معتقدن اون حرفی که روز اول در تورات یا در قرآن یا در هر جای دیگری گفته شده اون درسته. بلا غیر، این دوگمه انسان رو سنجاق کرده به یه مقطع تاریخی، به یه لحظه تاریخی و جدا شدنی نیست، میمونه سر جاش. حالا اون سازمان، اون نهاد، اون نهاد دینی یه نگهبان ها و یک پاسدار هایی داره که خب اسامی مختلف دارن. ما حالا میگیم روحانی، آخوند، ملا، اون یکی میگه کشیش، اون یکی چیز، هر کسی یه چیزی میگه. اونا این نمیخوان. چرا؟ برای اینکه با این، با اون چی که کف دستشونه میتونن رهبری جامعه رو به عهده بگیرن، به جامعه آقایی بکنن، به جامعه سروری بکنن و بگن ما رهبریم، ما بزرگیم، ما راه نمای شما، چوپان شما هستیم، شما گله ما هستید.
در نتیجه در مقابل هر نوع تحولی اینا مقاومت میکنند. اسلام ما در ایران حداقل که ما همگی خودمون با همگی شاهدش هستیم، میبینیم که میگه همین آقایون روحانیون اشخاصی رو گرفتند، حد زدند، مجازات کردند، کشتند، گفتن این بدعت گذار بود. بدعت گذار یعنی چی؟ کلمه بدیع در زبان عربی یعنی تازه، نو. این آدم نوآور بود، باید میکشتیمش. این طرز فکر به کجاها رسید؟ مگر نه اینکه موقعی که ایرانی ها فهمیدن که از نظر آموزش و پرورش از جهان عقبن، جهانیان یه چیزایی میدونن که در سر اون دانسته ها یه ابزاری میسازن، یه ادواتی میسازن که زندگی رو آسانتر کرده، فراوانی به وجود آورده، نعمت به وجود آورده، ما بلد نیستیم این کارا رو بکنیم. بنابراین میبایست که بریم یه چیزایی یاد بگیریم از اونا و بیایم این کارا رو بکنیم. به مجردی که جامعه نوخاسته روشن فکر نمیدونم ترقی خواه ایرانی به این فکر افتاد در اواخر قرن 19 و فکر کرد که حالا باید مدرسه بسازه، بچه ها رو بذارن علم اروپایی به سبک اروپایی ها علم یاد بگیرن. علم فقط قرآن خوندن و شریعت خوندن و زاد المعاد خوندن و اینا نیست. اگر 20,000 بیت شعر هم حفظ بشه، اگر سعدی و حافظ هم از حفظ بخونه، قرآن هم از حفظ بخونه، باز نمیتونه یه تلمبه بسازه. بنابراین ما باید بریم درسایی که اونا خوندن ما هم بخونیم. اومدن مدرسه ساختن، چه شد؟ شما برید مراجعه کنید به تاریخ آغاز روشنگری در ایران، میبینید که اولین مدارسی که ساخته شد به وسیله طلبه ها، به وسیله آخوندها، با فتوای حجت الاسلام ها و آیت الله ها آتش زده شد. مقاومت میکردن در مقابل مدرسه، مدرسه ساختن. ما الان اعلامیه های شیخ فضل الله نوری رو داریم، اینا که گم نشده که. متن اعلامیه شیخ فضل الله نوری چی میگه؟ میگه که اسلام داره فنا میشه، این مشروط خواها میخوان دخترای ما رو ببرن در مدرسه درس بخونن. با این کار هم فحشا هم باهایگری و چی و چی زیاد میشه. تمام حرف شیخ فضل‌الله نوری اینه که من از این که شما میخواید مدرسه بسازید و دخترای این مملکت رو بفرستید به مدرسه درس بخونند، تمام حجتش اینه. بنابراین بدعت شد جرم در ایران، بدعت گذاری شد کفر. حالا چه کسی جرأت داره کاری بکنه؟ علل خصوص که این آدم مؤمن هم هست، اعتقاداتی هم داره، دوزخ و بهشتی میشناسه، اعتقاد داره، رفت به کارش. اگرم کسی آمد حتی از خودشون، این حیرت آوره واقعا، که از آدمی که تو حوزه های علمی خودشون درس خونده بود، از خودشون بود، همون لباس، همون عمامه و عبا و همون هیئت و بساط داشت، اومد گفت آقا
ما یه اشکالاتی داریم، باید این اشکالات رو برطرف کنیم. اگه ما رهبر جامعه، رهبری جامعه فقط حدش آداب طهارت نیست، ما باید تحصیلات اجباری به وجود بیاریم و بچه هامون رو بفرستیم به مدرسه درس بخونند، وگرنه این کشور عقب مانده باقی میمونه. خب اسمش روشن بدعت گذار. اینقدر گلوله تو تنش فرو کردن که دیگه جسدش سنگین شده بود نمیشد برداشت. 600 تا گلوله به تنش فرو کردن. و از اون به بعد این گروه آدما که پیرو اون بودن شدن نجس، محدوم الدم، یعنی کشتن اینا واجبه. در مقابل جامعه شما این به این خط سیر فقط نگاه کنیم، از 1840 به این طرف، من نه مسلمانم، نه باهائیم، نه مسیحیم، هیچ کدوم اینا نیستم، اما دارم تاریخ تحولات فکری رو در جامعه خودمون بررسی که می کنم، به این نتیجه بیطرفانه می رسم که اتو دل همین مدارس علمیه، اتو دل همین علما، همین آخوندا، یه آدمی پیدا شد که گفت ما باید بچه هامون رو بذاریم که درس جدید بخونند، که این مملکت از این فقر، از این مسکنت، از این بدبختی نجات میده. در 15 تا حرف دیگه هم زده، من همین یکیشو میخوام تکیه کنم. بشه دین از دولت باید جدا بشه، دین باید کار خودشو بکنه، دولت یه واحدی باشه کار خودشو بکنه. امروز جامعه ایرانی به این نتیجه رسیده که دین باید از دولت جدا شه. این کار خوبی نیست که دیندارها دولت رو اداره بکنن، غلط بوده. حالا هم دیدیم همین آدمایی که اسم خودشون رو گذاشتن سکولاریسم، سکولار شدند، معتقد به جدایی دین از دولت هستند، همین آدم ها در ایران، در خارج، هر جا وقتی میبینن که دولت امروزی، حکومت امروزی، اعوان انصار حکومت امروزی میریزن تو خونه یه آدمی، مرد و زن و بچه رو میگیرن میبرن زندان، بعد پدر مادره رو میکشن، میرن تو خونه یه آدمی، یه پیر زن پیر مردی گیر میارن، دستش رو با تناب میبندن، بعد آتیش درست میکنن، دوتا پیر مرد پیر زن میزن توی آتیش میسوزونن با چوب و سنگ، ابزار نمیدونم کسب و کار اونا رو هم میشکنن، خورد میکنن، میرن، هیچ اتفاقی هم نمیفته. این در همسایه هم که میبینن، این جنایت رو میبینن، چه عکس العملی نشون میدن؟ بعضیشون میگن خب باهایی بود دیگه، بعضی هم میگن خب میخواست باهایی نشه به ما چه، بعضی هم میگن که بد کاری میکنن تا این حد جلو میرن. چرا؟ برای اینکه آنچنان گفتارهای اون آقایون به صورت باور قطعی در وجودشون رسوب کرده که فکر میکنن اگه یه باهایی کشته شه اشکالی نداره. این دنیا، این ما مسلمان بودیم، مسلمان هستیم، اسم سرزمین ما هست دارالاسلام، و سایر سرزمین ها اسمش هست دارالکفر و دارالحرب، و یک مسلمان باید در زندگیش، در طول حیاتش بره آدمای کافر رو بیاره مسلمون کنه، و اگر نتونست بکشه. در زمان پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم این اتفاق افتاده، سنت باید بمانه.
مگر نه اینکه اسلام آمده از نظر جغرافیایی حتی گفته این سرزمین دارالاسلامه و بقیه سرزمین ها دارالکفره و دارالحربه. جهاد هم یکی از فروع دینه. این کار به کجا میرسونه؟ من پیر شدم، حافظه‌ام از دست دادم، عذر میخوام. وقتی میخوام حرف بزنم میرسم به یه اسامی، به یه آدمایی، این اسما یادم میره. ولی یه آدمی بود، اگه یادم افتاد میگم اسمش، جاسوس انگلیس بود. معمولا هم جاسوس های انگلیس آدم های بسیار بسیار مجهزی بودن و استعداد بودن. این آدم در خیلی جوانی میره به بغداد، در استانبول گویا، اونجا عربی یاد میگیره، بعد فارسی یاد میگیره، بعد میره تو مدرسه دینی درجه اجتهاد میگیره. 14-15 سال وقتش رو صرف میکنه که خودشو به این درجه برسونه، برای اینکه از امپراتور عثمانی یه نامه بگیره که من یک مجتهد مسلمانم و حالا برای مطالعه میخوام برم به اقصانقاط کشورهای اسلامی که همه جا دربارها، امیران، حکام از ایشون استقبال کنند، جانش در خطر نباشه. این میاد از شمال، راه شمالی ایران عبور میکنه، خودشو میرسونه به خراسان و میره قوچان و میره به منطقه خارزم، میره به خیوه. یه کتابی نمیده، البته همینطوری میره به بخارا، سمرقند، جاهای دیگر، کاری نداره. این یه کتابی نوشته به نام درویش دروغین در خانات آسیای میانه. به این اسم کتابش ترجمه شده به فارسی. این میگه یک روز بعد از ظهر در میدان شهر در خیوه ایستاده بودم، دیدم که یه ساختمانی هم بود که میگفتن دارالحکومه. دیدم یه سواری آمد، یه اسب سواری آمد، از اسبش پیاده شد و از توپره اسبش 4-5 تا کله انسان رو در آورد، انداخت رو زمین. از دارالحکومه هم یه آدمی آمد، کاغذ دستش بود، شمرد اینا رو، اون کله ها رو، و یه ورقه ای داد به این. این ورقه رو گرفت رفت توی دارالحکومه، با یه پیرن کتانی بلند برگشت، سوار اسب شد رفت. بعد دیدم یه کسی دیگه آمد و تعداد سرهای بیشتری داشت، اونم اومدند و شمردند و دادند و اونم یه چیزی دیگه گرفت و رفت. بعد من پرسیدم چیه؟ گفتن که اینجا برای جهاد در راه اسلام امیر خلعت میده. اگر تو 5 تا سر کافر بیاری یک ردای کتانی بهت میدم، اگر 7 تا سر کافر بیاری یک ردای ابریشمی بهت میدم. حالا این کله ها، این سرای بریده چجوری نشون میداد که این دینش چی بود؟ این از کجا آمده بود؟ چی بود؟ این مسیحی بود؟ مسلمان بود؟ یهودی بود؟ دیگه این سر بریده که این مشخصات رو با خودش نیاورده که. این صحنه های مخوف رو شما میبینید
که از دل یکی از فروع اسلام یعنی جهاد در راه اسلام به وجود آمده. و حالا اینی که همه آدم ها که نمیگن اشهد ان لا اله الا الله نجسن، ناپاکند، تو ظرف اونا نباید غذا خورد، جاپای اونا رو باید شست، تو خونمون نباید راهش بدی. این جهان اسلام رو در چنان انزوایی قرار میده که اصلا از هر نوع رفت و آمد تمدنی محروم میشه. ما جز یه تعداد بازرگان که با کاروان را میفتدن میرفتن چین این طرف اون طرف، دیگه رابطه ای با جهان نداشتیم، برای اینا نجس بودن. پادشاه صفوی که خیلی مسلمان بود، خیلی اعتقاد به دین اسلام داشت، پسر شاه اسماعیل صفوی، یه انگلیسی به نام جین کینگ یه همچه آدمی تاجر بزرگی بوده، از انگلستان را میفته میره مسکو، یه طرف تاجر مسکویی پیدا میکنه، میگه بیایم یه شرکتی درست کنیم، اسمش رو بذاریم شرکت مسکویی مثلا، و یه هیئت تجاری بفرستیم به ایران و راه تجارت باز کنیم، کالا بخریم بفروشیم، از این کارا بکنیم. اون شرکت در مسکو ثبت میشه. این آقا با 25 نفر همراهانش از مسکو را میفتن، میان به طرف اصفهان، قزوین، اون موقع پایتخت قزوین. تا برسن به قزوین 22 نفر از این گروه 26 نفره به امراض مختلف میمیرند. بالاخره خود این آقا و یکی دو نفر از همراهانش باقی میمونن و میرن به دربان شاه. به شاه میگن که بله ما همچین شرکتی درست کردیم و میخواییم که با ایران تجارت کنیم، ابریشم بخریم، نمیدونم قالی بخریم و این کالاهایی که داریم بفروشیم. شاه میگه اول به من بگو تو دینت چیه؟ این میگه من مسیحیم. میگه پدر سوخت، تو مسیحی هستی اومدی تو دربار من؟ تو تمام زندگی من نجس کردی، حالا شور بیرون. این رو بیرون میکنن و یکی یکی آجرهای کف حیات که این پاشو گذاشته بوده و دستور میدن خاک سر بریزن که مشخص شه، و بدن این آجرها رو یا عوض کنن یا آب بکشن، کور بدن، بشورن، از این کارا بکنن. این میزان اعتقاد به این که من آدم بهتری هستم، دنیا نجسه، همه اهالی دنیا نجسند، ناپاکند، سبب عقب ماندگی میشه. آقا اینقدر سبب عقب ماندگی میشه که باز براتون یه مثال بزنم. موقعی که فتلی شاه میمیره، 45-6 تا از پسراش حاکم شهرهای مختلف بودند، یا ایالت ها و شهرها، همه جا، همه اینا مدعی سلطنت بودن. من جمله یکی از پسرانش که حاکم فارس بود و او هم مدعی سلطنت بود. حالا شاه مرده و یکی از پسرانش که حاکم تهران بوده به نام عادل شاه نشسته رو تخت سلطنت، محمد شاه هم از تبریز با کمک سفیر انگلیس و سفیر روس را افتادن که بیا اون حالا از تبریز تا به تهران برستن 2 ماه دور میکشه. بالاخره محمد شاه که میرسه، اون عادل شاه تسلیم میشه و میره و با اون شروع میکنن به جنگیدن. اینقدر در زمان حکومتش در فارس ظلم کرده بوده به مردم که مردم
کاخش رو محاصره میکنن که سپاه محمدشاه موفق شد بیان این رو دستگیر کنن، بگیرن ببرنش. پسرای این آدم با زیرکی فرار میکنند و با چه مصیبت و بدبختی از صفحات جنوبی ایران عبور میکنن که خودشون برسونن به کشتی و برن از ایران بیرون. اینا وقتی که میرن بیرون، میرن به مثلا استانبول، بعد به دمشق، بعد به دمشق که میرسن یادداشت روزانه داره این شاهزاده. میگه عجب بهشتیه اینجا، عجب مردمانی، عجب زندگی، ما اصلا نمیدونستیم دنیا کجاست چه خبره. تا میرسن به لبنان در بیروت، کارداره یکی از کارمندان سفارت انگلیس، چون اینا شاهزادن، انگلیس ها چارچشمی موازه به اینان، در خانه خودشون از اینها نگهداری میکنه. این میبینه که یه چیز باریک درازی به دیوار اتاق کوبیده شده. این نگاه میکنه نمیفهمه. بالاخره به میزبانش میگه آقا این چیه شما به دیوار زدید؟ میگه این میزان الحراره است. ما با این میتونیم بفهمیم که درجه حرارت داخل اتاق چقدره. و این شاهزاده خودش نوشته که من این رو از عجایب دیدم و نمیدانستم که حرارت رو هم میشود اندازه گیری کرد. این آدم با چه مصیبت هایی، با چه سختی هایی خلاصه میرسه به لندن. در انگلستان میبینه که یه بچه ای یه دسته ای رو داره هی تکون تکون میده و آب کلفت زیادی از یه لوله میریزه بیرون. میگه این چیه؟ میگن این تلمبه است. ما اینو میذاریم روی چاه و تلمبه میزنیم، آب از چاه میاد بیرون. میگه عجب، کاش ما از اینا در شیراز داشتیم. این چه وسیله؟ 400 لیره انگلیسی پول میده، یه دونه از اینا رو میخره که بفرسته به ایران برای فامیلش که زمینشون و باغشون رو با این آبیاری کنند، که از اون موقع تلمبه وارد ایران میشه. این وقتی شما تاریخ رو میخونید متوجه میشید که در چه جزئیات کوچکی فکر یه ایرانی با فکر یه انگلیسی چه فرقی داشته، یا با یه فرانسوی و ایتالیایی. انسان انسانه، منتها راه اون باز بوده، جلو پاش باز بوده، میتونسته کنگاش کنه، نمیدونم پرسش کنه، جلو بره، کوشش کنه، این رو اون بذاره، این از اون کم کنه، یه چیزی یاد بگیره، بالاخره به یه جایی برسه و یه چیزی اختراع کنه. این عقب ماندگی فقط و فقط به خاطر این است که تو معتقدی که انسان والاتری هستی در دنیا، تو بهترین موجود خداوند هستی و خداوند بهشت رو برای تو ساخته و دوزخ هم برای همه مردم بقیه دنیا ساخته. تو مسلمانی، بقیه هم همه کافرن. حالا تو میخوای این حفره رو پر کنی، این حفره حالا عظیم شده. شما از طریق مشاهدات این سه تا شاهزاده که 11 ماه در انگلستان موندند، اونم در چه سالی؟ در سال 1933-34، یعنی 200 سال
پیش از امروزی که ما داریم حرف میزنیم. این اختراعات، این اکتشافات، این نعمت، این فراوانی رو میبینه، یادداشت میکنه و صدها بار میگه که این بهشتی که خداوند گفته اینجاست. این بهشت اینجاست. جز مطالبی که دیده بدون اینکه بفهمه چیه، بدون اینکه اصلا اسمشو بدونه، میگه ما رو بردن در خانه ای، به ما یک اتاق دادن که در اون اتاق بخوابیم. چه تخت خوابی، چه ملافه هایی، چه بالش هایی، نمیدونم چه وسایل خوبی. بعد ما فهمیدیم که در این خانه از 50-60 نفر دیگر هم پذیرایی میکنن، مثل ما میتونن بخوابن، بیان غذا بخورن. حالا نگو اینا رو بردن توی هتل، نه حتی اسم هتل هم نمیدونه. صدها در این در 11 ماه هر روز اینا رو برداشتن بردن جایی و چیزی دیدن و اینا اصلا نمیدونن اسمش چیه. دیگه این میزان عقب ماندگی رو تا این هم، اما اصول عقب ماندگی، اون باورهایی که ما رو اینطور عقب مانده نگه داشته، قرص و محکم سر جای خودش هست، تکون نمیخوره. حالا تو این مجموعه عقب ماندگی هزاران المان مختلف هست که باید بررسی بشه، که باید بهش نگاه بشه، حداقل نگاه بشه. یکیش این است که ما فکر میکنیم که یک نفر باید بار نجات بده، ما کسی نیست. اون یه نفر امروز رو زمین شاه، امیر، حاکم، هر کس که هست، همه امور دست اونه. ما اگه میخواییم آدم خوبی باشیم، شهروند خوبی باشیم، باید 100% پیرو ایشون باشیم. هرچی ایشون گفت بگیم بله. ما دیگه کاری نداریم. این یه نفر بر حسب اون چرا که تو مغز ما داره میگذره، که 90%، 95% جنبه دینی داره، رهبر دینیه، حتی شاه هم جانشین ولی خداونده، سایه خداست. یعنی ببینید که دین چجوری رخنه میکنه، میره و به کجاها میرسه. انسان رو از وجود خودش خالی میکنه، من هیچ کارم، همه امور دست اونه، هرچی اون اراده کنه همون اون میشه. حالا براتون باز یه مثال میزنم. این آقای لورد کورزون که وزیر امور خارجه شده بود در انگلستان، پیش قبل از اینکه این سمت رو داشته باشه نایب سلطنه هندوستان بود، همون کسی است که اون راه آهن جنوب ایران رو کشید، از خاش به مرز پاکستان رو درست کرد. باز این همین آدمیه که این مرزبندی ها رو نظریه داد که باید بشه و بعدن شد. این آدم یک سفر 8 ماهه میکنه به ایران، از خاک روسیه وارد قوچان میشه و میاد به تهران و بعد میره به جنوب و از جنوب هم میره. این سفر 8 ماه طول میشه. در این 8 ماه یک یک شهرهایی رو که درش چند روز اقامت میکنه شناسایی میکنه و مینویسه. برای اینکه من به شما بگم تفاوت یه آدمی
در ایران زمین با اون نوع تعلیم و تربیت، با اون نوع باورها و اعتقادات، با یه آدم دیگری که میخواد قرار دنیا رو بگیره و گرفته، چیه؟ اینجاست. مثلا رفته قوچان، توی یادداشتاش می‌نویسه که قوچان یه شهری است در این موقعیت جغرافیایی، عرض و طولش اینه، مساحت این شهر اینه، این میزان آب داره، این میزان کار کشاورزی داره، این میزان قدرت صنعتی داره. تا به حال 350 نفر سیاح خارجی از 500 سال پیش به این طرف پاشون رو تو این شهر گذاشت. اسم همه اینا رو می‌نویسه. اینها نسبت به این شهر این اظهار نظرها رو کردند. این اظهار نظرها ایناش غلطه، ایناش درسته. با این وضعیت میره به سبزوار. همینطور من میخوام شما بگم که امروز در ایران اگر مجموعه تحصیل کرده ها و دانشگاه رفته های ایران که هر کدوم مال یه شهری هست میتونستن به اندازه لورد کورزون در 200 سال پیش شهر زادگاه خودشون رو به صورت مونوگرافی بنویسند، ما امروز صاحب یک کتابخانه عظیمی بودیم که تمامی ایران رو به خوبی میشناختیم، تمام استعدادهاش رو میدونستیم، معادنش رو میشناختیم، امکان راهسازی هاش رو میدونستیم، نیازی به پلسازی هاش رو میدونستیم. هنوز که هنوزه اطلاعاتی رو که 200 سال پیش لورد کورزون در شهرهایی که ازش عبور کرده در ایران نوشته، ما هنوز بیشتر از اون چیزی نداریم. مهمی نیست، مهم این است که این کتاب در انگلستان به وسیله یک ناشر بسیار معتبر چاپ میشه، چندین بار تجدید چاپ میشه. این کتاب حدود 2000 صفحه است. یک نفر همت نمی کنه که این کتاب رو به فارسی ترجمه کنه و یک ایرانی این کتاب رو بخونه. که قوچان چه جور جایی بوده، سبزوار چه جور جاییه. چرا؟ برای اینکه تعریفای کلی نسبت این شهرها داره که این تعریفات عوض نمیشه، که مثل طول عرض جغرافیایی، منابع آب، زمینهای کشاورزی، استعداد کشاورزی تا چه میزان هست، استعداد صنعتی چقدر هست در اینجا، میزان بازرگانی، رفت و آمد کالاهای بازرگانی به این شهر، همه اینا رو این آدم در آورده نوشته. این عقب ماندگی از کجا میاد؟ وقتی خوب فکر میکنیم میبینیم که ما مردم مسلمان مقلد یک کسی بودیم و اون تکلیف همه امور ما رو روشن میکرده. امور ما محدود بوده به آنچه که او میگفته. در سیطره سیاسی عیناً این طرز فکر منتقل میشه. امیر، حاکم، شاه، هر کس که هست، همه وظایف به عهده اوست، او میگه ما انجام میدیم، ما کاری نیستیم. همین آدم از حاکم قوچان میپرسه که شما دلتون میخواد راه آهن داشته باشی؟ حاکم قوچان میگه که بله، ما هم دلمون میخواد، اما اگه خدا بخواد ما هم خواهیم داشت. این سوال رو که شما دلتون میخواد راه آهن داشته باشین، در تمام شهرها از تمام حکام شهرها میکنه و همه اونا همین جواب رو میدن.
که اگه خدا بخواد ما هم خواهیم داشت. خداوند نخواست. یک نفر خودش سوال نکرد که منی که عزیز کرده خدا هستم، منی که بنده برترین خدا هستم، چرا خدا نخواست؟ اگر کسی جرأت کرد و چنین سوالی کرد، بهش پاسخ داده شد که مشیت الهی به تو ربطی نداره، خفه شو، خداوند داره من تو رو آزمایش میکنه. عوضش ما در جاهای دیگری پاک و صاف و خوبیم. ما در باطن خوبیم. ما سرگرم این حرفا شدیم، موندیم تا این عصری که خواستیم متحول بشیم، با شتاب خواستیم خودمون رو به جایی برسونیم که باز همین صفات عالیه‌ای که در وجود همه ما بود، بزرگترین مانع همون پیشرفت بود. یکیشو من برای شما بگم، اونی که نگاه به یک نفره، اون یک نفر مدار زندگی رو داره، اون چوپانه. این نگاه مون در ما. در نتیجه اگر تنعمی میخواستیم، اگر رفاهی میخواستیم، اگر امنیتی میخواستیم، جز مداحی اون یک نفر کاری دیگه نداشتیم بکنیم، همطور که مداحی خداوند رو کردیم. و دست بر نمیدادیم. این مداحی ها به تملق رسید. این تملق ها رفت بالا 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 به جایی رسید که ما اسم یه انسانی رو که در کنار ما داره زندگی میکنه، با ما داره زندگی میکنه، همون کفشی که ما میپوشیم میپوشه، همون کلاهی که ما سرمون میذاریم سرش میذاره، بهش گفتیم خدایگان، خدا. اینقدر بزرگش کردیم که یه روی دیوونه کردیم. شما فکر کنید که کی نادر رو دیوونه کرد؟ ما کردیم. ما مردم با این میزان تملق در حقیقت رو روی آدم بستیم. شما وقتی که خوب، حالا یه کتاب دیگه به شما میگم، کتابی هست در دو جلد، هم جلدش 500-600 صفحه است، به نام دو سال آخر. اسم این نویسنده کتاب یه کاردار انگلیسیه. سر جان کمبل. این کتاب ترجمه شده به فارسی. خوندنش هم حوصله میخواد، میدونم. ولی بردارید این کتاب رو بخونید، ببینید در دربار ناصرالدین شاه چه خبر بوده. ببخشید، در دربار فتحعلی شاه چه خبر بوده، چه اتفاقاتی میگذشته، چقدر این پادشاه از امور مملکت غافل بوده. این همه آدم که دوروبر این دربار بودن، می اومدن می رفتن، از وزیر، وزیر خارجه، نخست وزیر، کارگزار، فراش، غلام، اینا به شاه چی می گفتن؟ برای اینکه خاطر مبارکش آسوده باشه، رنجیده نشه، جز اینکه می گفتن قبله عالم، همه چی سری جاشه، همه چی مرتبه، از دولت سر شما همه مرفه و خوبه. خبر دیگری غیر از این به شاه نمیدادند. اونم فرصت میکرد که هفته یه بار زن بگیره. فتحعلی شاه از زمان که بالغ شده تا زمانی که مرده،
تعداد زنانی که گرفته تقسیم کنید به ایام زندگیش میشه هفته یک بار. هفته یک بار عروسی را انداخته، عاقد آمده، عقد کرده، خونچه گذاشتند، از این بساطا. محدوده فکر این آدم کجا هست؟ همین سر کمبل میگه که من رفتم به دیدن اعلیحضرت، دیدم که ایشون خیلی عصبانی هست. پرسیدم اعلیحضرت از چی عصبانی هستی؟ که دست این روسای پدر سوخته. گفتم چرا؟ که اینا اینقدر گدا و پس فطرت هست که برای ما هدیه فرستادند، برای بچه من هدیه فرستادند، هدیه های ارزون قیمت فرستادند. فکرش، دنیاش یه جای دیگه است، فکر و ذکرش چیزای دیگه است، کارش کار دیگه ایه. مردم هم دارن کار خودشونه میکنند. مردم اصلا نمیدونن در دنیا نمیدونن میزان حراره درست شده، تلمبه درست شده، نمیدونم کالسکه اون شکلی هست، توپ اون شکلی هست، نمیدونم خیابوناشون رو مردم با گاز زغال سنگ شبا روشن میکنند، برق‌کشی کردند. این چیزا اصلا مفهوم نداره، نمیدونن چی چیه. همون شازدهه میگه غروب شد، ما دیدیم یه آدمی یه چوب درازی رو برداشت رو سر تیر، یه حباب، یه قندیل بود، کبریت کشید به اینو، بعد گذاشت زیر اون، یهو روشن شد و اینجا مثل روز روشن شد و بعد تیرهای بعدی هم پشت سر هم روشن شدن و شب مثل روز شد. گفتم این چه معجزه ایه دیگه؟ این دیگه چیه؟ گفتن ما حالا این خودش با علم و اطلاعات خودش نشته که اون گفت ما این زغال سنگ رو میگیریم، فشار میدیم، روغنش رو میگیریم، اونو میریزیم تو لوله کشی کردیم و به این ترتیب میاریم توی تیرا و شبا این چراغا رو روشن. خب در سال 1933 شازده تو اینه دیدی، در 11 ماه بعدم آمدی رفتی عتبات و بعدم آمدی به ایران، بعد چی کار کردی؟ چرا؟ برای اینکه یه محدودهی برای فکر ما، یه جغرافیای هستی و زندگی برای ما درست میکنه و ما مجبوریم تو اون جغرافیا زندگی کنیم و کردیم و تا به حال عقب. البته به شما بگم دلایل عقب ماندگی ما فقط و فقط و فقط اسلام یا دین نیست، ما دلایل دیگر هم داریم. باید فرصت باشه من در یه مطلبی دیگه‌ای راجع به این گسل‌های تاریخی، این که ما پیوستگی خودمون از دست دادیم تا آمدیم قد راست کنیم در یک فرهنگی، در یک تمدنی، در یک شکلی از اشکال زندگی، یک هجومی شد و اینو در هم ریخت، در هم شکست و ما از سر شروع کردیم. و یکی از اون حرفای عجیب غریبی که تو جامعه روشنفکری امروز ایران گفته میشه که مثل کارد تو قلب من فرو میره این است که ما از بلند قامتان تاریخیم، اقوام و ملل مختلف آمدن به ما حمله کردند و ما همچنان موندیم ایرانی. برادر من این حرفا چیه میزنی؟ این حرفا غلطه. هر دفعه که به ما حمله کردند
و آمدند و ماندند، 100 سال، 200 سال، 300 سال موندند، آداب و رسوم خودشون آوردند و آداب و رسوم ما را به فراموشی سپردند و حاصل دسترنج ما را نابود کردند و چیزی دیگری جاش گذاشتند. به زبانت نگاه کن. وقتی به زبانت نگاه میکنی متوجه میشی. حالا یه عده‌ای میگن که پارسی سر حرف بزنیم، لغات عربی نگیم. خیلی خوبه، نگو، ولی تو بیا کلمات غیر فارسی رو، حالا من بگم ترکی نژاد پرستانه میشه، نه نمیخوام، ترکی هم یه زبانه و ترک هم یه هموطنه، امروز یه واقعیتی، نیمی از جمعیت ایران ترک زبانه، اما تو که ادعا میکنی فارسی سره، فارسی سره، برای خودت خانومت یه اسم فارسی انتخاب کن. تو که میگی آقا و خانوم، آخه این ترکیه برادر، اینقدر زبان ترکی در زبان فارسی آمده، رخنه کرده، جلو رفته و خودشو قایم کرده تو زبان فارسی که تو اصلا نمیفهمی داری ترکی حرف میزنی، خیال میکنی داری فارسی حرف میزنی. ای بلند قامت تاریخ، وقتی میگی پرچم، وقتی میگی لشکر، داری ترکیشو میگی. نه، حالا زبان یه بخشه، آداب، رسوم، باورها و چیزی که برامون مونده یه نوروزه که خب با چنگ و دندون هم حفظش داریم میکنیم، مرحبا بهمون، داریم حفظش میکنیم. نه، دلایل عقب ماندگی ما، میخوام اینو بگم، فکر نکنید که من در صددم که بیام اسلام خوبی بکنم و چه و چه و چه، نه، اعتقادات دینی، حالا میخواست اسلام باشه، میخواست یهودیت باشه، میخواست بودیسم، هر چی میخواست باشه، به این شدت، با این محدودیت و به این شکل سبب عقب ماندگی شده در این مملکت، همونطور که مسیحیت در قرون میانه سبب عقب ماندگی شده بود، رفت کنار، چیزی دیگری جاش اومد. این یکی از دلایل عقب ماندگی ماست. یکی دیگر از دلایل عقب ماندگی ما این گسست ها و این گسل های عظیم تاریخی است و این هجوم هاست و این آمیختگی هاست که باید بهش نگاه بشه. نمیدونم آقای بهبهانی، من چند وقته دارم حرف میزنم، فکرم که خسته شده. بسیار ممنون و سپاسگزارت هستم. مطالب به نظرم دقیقی بود، به اینکه به خودمون بیایم و ببینیم که کجا ایستادیم و کجا رو داریم نگاه میکنیم. و همیشه به این نکته اعتراف کردم، از کجا اومدیم، کجا ایستادیم، کجا رو داریم نگاه میکنیم. این رو اگه بتونیم پیدا بکنیم، فکر میکنم کلید رو پیدا کردیم. بازم از شما ممنون، سپاسگزار از همه مهر و محبتت. تا فرصت دیگر و صحبت دیگر، ممنون از شما آقای شایب. مرحمت شما زیاد، شما تا هفته آینده امیدوارم روزگار همه خوش. مرحمت بها، شنیدین فرمایشات آقای شایب رو. امیدوارم این صحبت ها نیز کمکی به ما کرده باشد. اگر این برنامه ها چون سایر برنامه ها مورد توجه شما هست، مهر کنید و سایت میهن رو به دوستانت معرفی کن. ممنون و متشکر از شما. تا فرصت دیگر، سپاسگزارم. اینم هست.